سلام، خوش اومدین به ویدیو خودتون. محمد جواد دیوتی هستم. خب میدونین آموزش 5 تا از اسکین‌های رایگان این سیزن رو براتون گذاشتم. خب واسه اولین اسکینتون که میخواین دریافتش کنین باید برین توی بخش جایزه ها و این اسکینی که همچنان اینجا مشاهده میکنین میتونین دریافتش کنین. وقتی که این توکن برین جای این بخش پایینی ترش میتونید این توکن ها هم دریافت کنید به علاوه یه گان لژندری 1 روزه. خب حالا شاید براتون سوال باشه که این توکن ها به چه درد میخورن. این توکن ها معمولا برای گردنای یه سی پی استفاده که میشه. الان نمونهش رو براتون نشون میدم. هر سیزن هم میان، بیشتر سیزن ها آمده، مثلا برای سیزن قبل رباتی بوده. این 4 تا اسکین هم که میبینید برای همین هاست و بعد برو بخش بالاترش واسه گانای اوناست. خب این از اینجا وقتی میخوایم مثلا از این کریت های بنفش بزنین میتونین اسکینه و گانش رو دریافت کنین و برای جایزه اسکین دوم روی بخش وسط میزنین و میان روی اولی نه، دومی نه، سومی، جایزه اولی نه، دومی نه، سومی نه، چهارمی. این جایزه رو بهتون میده. اونجای بخش قرمز هم میتونید این چیزاشو دریافت کنید که یکی یکی میبرتون این جلو. خب این از اینجا وقتی واسه اسکین بعد که میخواین دریافتش کنین مثلا این چایی درخواست میده. خب برای اسکین بعد اینجاها نباید بیان. خب هیچ کنون از اینا دیگه اسکین رایگان نداره. روی اون بخش بالا میزنین و واردش میشین و اینجا 3 تا اسکین قرار داره. این اسکین اول که سفیده، یه لحظه بذار من دانلودش کنم. تهران خیلی قویه. خب داشتم میگفتم فعلا حالا تا وقتی دانلود شه من براتون توضیح شدم. این اسکین حالت تم دوز داره، ماسکای سفید کلن، تنه بدن سفیده، جون درستی کم کردن توی فضای برفی. این یه گان سطحی هم داره که گانش هم خیلی قشنگه. این با یه بتلتون رو لژند کنین. خب برای دوم این دو تا اسکینی که مشاهده میکنین میتونین بگید این از اسکین اولی، این هم از اسکین دومی. با اینا میتونین این چند تا رو بگیرین. یه 2 تا گان هم من پیدا کردم که میخوام بهتون نشون بدم. گان اول که واسه همین داداشمون بود که میتونین دریافتش کنین خیلی راحت با همون چیزای بنفش. این هم گان لژند رایگان که میتونین با پازلا بگیرین. البته اگه برین روی بخش دومی رو بزنین، روی بخش دوم میتونین با اون سکای طلایی میتونین بگیرینش. خب برای گان دومی که برای چیز بود، این گانا یا چیز هستی که اگه اصلا خوش شانس باشین میتونین اصلا یک دونه‌شون رو بگیرین. طبق چیزی که زیاد لازم نیست براش تلاش کنین و اگر شانس داشته باشی میتونی یکی از اون گانا رو داشته باشی. خب گان دوم مثلا گان سوم برای این پاشخانه بود که حالت تم کریسمس داشت. برای اون شاید مثلا ببین گانش خیلی مسخره است، یه اتچمنت خوبم براش میذارم. خب این از این آموزش این ویدیو. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و لایک سابسکرایب یادتون نره و از اینجا میتونین دریافتشون کنین. خداحافظ شما، خوش باشین، سلامت باشین. تا آخرین بار میگم لایک سابسکرایب یادتون نره.